سلام گلره هستم با برنامه انار سبز و یه قسمت دیگه از گفتجو. لوازم آرایشی و بهداشتی، یعنی بعد از سوالات تغذیه شما روزی نیستش که در این مورد من سوال دریافت نکنم. امروز دوست خوبم پرستی عزیز همراهمه که در زمینه حقوق حیوانات خیلی فعاله و وقت خیلی زیادی هم روی تحقیق روی لوازم آرایشی و بهداشتی گذاشته و اگر حالا بعداً به صفحه‌اش مراجعه بکنین انواع اقسام برندها رو هم معرفی کرده که بدون خشونت هستن، وگان هستن و بعضیاشون بدون محصولات شیمیایی. با ما دوتا همراه باشید. سلام پرستی عزیز. درود گلاره عزیزم به شما و بیننده های خوب برنامه انار سبز. خیلی خوشحالم که دعوت منو قبول کردی. خیلی ممنون، متشکرم. دوست داشتم قبلش یه کوچولو راجع به خودت توضیح بدی، دقیقاً چی کار میکنی و اینی که اصلا چی شد که به جریان حقوق حیوانات علاقه‌مند شدی. بله، من پرستو هستم، هنر خوندم، آرتیست هستم. چندین سال پیش یک بروشوری به دستم رسید از مزارع صنعتی و وضعیت حیوانات به خاطر پرورش گوشت که خیلی منو تحت تاثیر قرار داد و من گیاهخواری رو شروع کردم. ولی بعد با فالو کردن سایت هایی مثل پتا و مرسی فور انیمالز متوجه شدم که در واقع این ظلم ها همینجا خاتمه پیدا نمیکنه و تست کردن روی حیوانات ظلمی هستش که در واقع خیلی زیاد هستش. و تصمیم گرفتم که این آگاهی رو با بقیه دوستانم هم به اشتراک بذارم. پس خودت هم سگ داری نه؟ بله، مرسی که اشاره کردی. به خاطر اینکه پشن زیاد من نسبت به حیوانات از اومدن اولین حیوان خانگی به زندگی ما شروع شد و وقتی که متوجه شدم که حیوانات درد جسمی و درد روحی هر دو رو متوجه میشن، قهر میکنن، افسردگی میگیرن، متوجه شدم که نه تنها دلم نمیخواد سگ خودم اتفاقی براش بیفته، نه هیچ سگ دیگه‌ای و نه هیچ حیوان دیگه‌ای. تصمیم گرفتم که هم گیاهخوار بشم و همین که محصولاتی که روی حیوانات تست میشن رو نگیرم. آره، واقعا شاید جالب باشه که خیلی از برندهای معروف لوازم آرایشی بهداشتی که میلیاردی واقعا فروش دارن توی پروسه تولیدشون از تست روی حیوانات استفاده میکنن. این یه موضوعی که شاید خیلیا همینجوری هیچ جایی بهش بر نخورن یا اصلا ایده ازش نداشته باشن که بدونن و براشون واقعا قابل تصور نیستش که این زیباتر شدن ما چه تاریخچه زشتی پشتش متاسفانه. ولی خب پرستو جون، شاید لازم باشه که اصلا توضیح بدیم که توی تست حیوانی از چه حیواناتی استفاده میشه و اصلا کلا این آزمایش‌ها چطوری انجام میشن. بله گلاره عزیزم، این تست ها روی حیواناتی مثل سگ، خرگوش، گربه، موش و میمون انجام میشه. این تست ها در واقع هیچ گونه ضد درد و بی‌حسی به حیوانات نمیزنن. شاید تعجب بکنید ولی هیچ قانونی وجود نداره. تست هایی که روشون انجام میگیره انواع مختلفی داره که تمامشون دردناک هستن. یک مثالی که من بزنم مثل تست حساسیت چشم هستش که مقداری از ماده لوازم آرایشی رو داخل چشم خرگوش میریزن. این پروسه بین 7 تا 14 روز طول میکشه تا ببینن که چه اثراتی رو داره که در 90% مواقع به کوری چشم خرگوش در واقع تموم میشه. جالبه که بدونین که 90% تست هایی که روی حیوانات میشن به اشتباه میرسن و نتیجه بخش نیستن. ممکنه تعجب کنید ولی این آمار دقیقی هست و شما ببینید که چقدر حیوان باید در واقع از بین بره تا اینها به نتیجه‌ای که میخوان برسن. آره دقیقا همینطوریه و شاید جالب باشه که بگیم که اصلا این حیوانات کجا نگهداری میشن، این در واقع مزارع پرورشی چی هستن؟ بله، مزارع که در واقع هیچ مزرعه‌ای وجود نداره که حیوانات اونجا قدم بزنن، راه برن، آفتاب ببینن و با هم ارتباط داشته باشن. اینها قفس‌هایی هستن که در اونجا حیوانات رو نگهداری میکنن و پرورش میدن تا اینکه نوبتشون برسه و بخوان اون تست‌های دردناک و وحشتناک رو روشون انجام بدن. و البته یک بیزینس خیلی بزرگی وجود داره که حیوانات رو از طبیعت با روش‌های غیر انسانی شکار میکنه، در قفس‌ها نگه میداره و منتقل میکنه به آزمایشگاه تا این تست‌ها روی اونها هم انجام بگیره.
آره میدونی جالبش هم اینجاست که مثلا این تست ها رو اغلب به خاطر مواد شیمیایی که توی لوازم آرایشی وجود دارن در واقع انجام میدن دیگه. و پیتام که سازمان فعال حقوق حیوانات هست که من خب 2-3 بار توی برنامه‌های مختلف، یعنی توی برنامه وگان فاخ و برنامه فستیوال برلین راجبشون صحبت کردم و یه توضیح دادم و تازگی هم 37 ساله شدن، اعلام کردن که حدود 7000 ماده شیمیایی هست که اتحادیه اروپا 400 تاشون رو منع کرده که روی حیوانات تست بشن، ولی متاسفانه توی امریکا فقط 14 تاشون در واقع ممنوع اعلام شدن و بقیهشون هنوز دارن روی حیوانات تست میشن و فوق العاده دردناک و کشنده هستن. یعنی سالانه حدود 25 میلیون حیوان فقط توی امریکا داره به خاطر این تستا کشته میشه و نکته دردناکش اینه که این حیوانات در نهایت به این شکنجه و مرگ محکوم هستن. یعنی اینی که متاسفانه اگر یک بار این تست روشون انجام بشه و شانس بیارن و مشکلی به وجود نیاد، انقدر این کار رو ادامه میدن که بالاخره تست یه جای اینا رو از بین ببره، یعنی حالا یا کور بشن یا اعضاشون از دست بدن، بعد از شکنجه و در واقع زجر زیاد به مرگ منجر بشه این جریان و واقعا به نظر من دردناک این اتفاق. بله گلاره عزیزم، خیلی دردناکه. در کل جهان تا 70 میلیون حیوان سالانه به خاطر همین تست ها از بین میرن. پرستو جون میتونی توضیح بدی که تستای لوازم آرایش کلا به چند دسته تقسیم میشن؟ بله، تستای لوازم آرایش 3 دسته هستن. دسته اول وقتی که خود مواد رو جدا باید تست بکنن روش. دسته دوم وقتی مواد ترکیب میشن یه محصول تازه هست و دوباره روی اون یک تست میشه و در نهایت محصول نهایی هم توسط تولید کننده ها یا کشور ثالث تست دیگه ای روشون انجام میگیره. و یک مسئله دیگه که خواستم اشاره کنم مسئله بوتاکس هست که چقدر همه‌گیر شده و در کشور ما در چندین ساله اخیر چقدر در واقع جا افتاده. بوتاکس یک ماده سمی هستش که ذره ذره اون باید روی حیوانات تست بشه و بعد شما ببینین که چه مقدار حیوان باید شکنجه بشه تا شما بتونین که در واقع از بوتاکس استفاده بکنین که تازه برای خود بدن هم میتونه مضر باشه. بله، و البته یک مسئله دیگه همین هستش که وقتی یک ماده اینقدر سمی هست که ذره ذرهش باید تست باشه، چرا ما باید اونو به بدن خودمون در واقع وارد بکنیم که بعدها مشخص بشه چه اثراتی داره؟ تولید کننده ها و دولت ها که جون ما و سلامتی ما براشون مد نظر نیست، تنها پولی هست که میسازن. این ما هستیم که باید این تصمیم رو بگیریم که آیا سلامتی ما و جون حیوان چقدر ارزش داره و تصمیم خودمون رو بگیریم. ولی میگم خب خوشبختانه از سال 2013 اتحادیه اروپا رسما دیگه اعلام کرده و قانونی وضع کرده که تست روی حیوانات توی اروپا حداقل انجام نشه که خودش یه موفقیت واقعا تاریخی بوده. سال 2014 هم توی هند و اسرائیل فکر میکنم این قانون تصویب شده و 2015 توی نیوزلند. فکر میکنم تایوان هم گفته که تا سال 2019 این کار رو انجام میده و این خیلی خوشحال کننده است که خیلی از دولت‌ها و کشورها در واقع دارن به روش‌های جایگزین روی میارن. آره ولی فقط آمریکا، این آمریکای جنایتکار. مرگ بر آمریکا، من آمریکا چون عقبی. اتفاقا گلارشون خیلی جالبه که دبیر سازمان سلامت آمریکا توی یک نشستی که داشتن گفته بوده که تست روی حیوانات یه شکست خیلی بزرگ بوده و وقتشه که روش‌های دیگه‌ای رو امتحان بکنن. پس امیدواریم که آمریکا هم بالاخره برسه به بقیه کشورها. آره خب آمریکا هم خیلی تولید کننده بزرگیه و امیدواریم که واقعا به این نقطه برسن که اگر برندهای معروف اجازه بدن البته. بله. یه نکته که میخواستم من بهش اشاره بکنم اینه که اینی که گفتیم توی در واقع اروپا این قانون تصویب شده معنیش این نیستش که هر برندی که الان توی اروپا داره به فروش میره حتما دیگه خیالمون راحت باشه که بدون خشونت. برندهایی که به چین میفروشن از این در واقع لیست سفید به لیست سیاه منتقل میشن به خاطر اینی که هر محصول بهداشتی و آرایشی که بخواد توی چین به فروش بره حتما باید دوباره تست روی حیوانات باشه. مثلا واقعا نمیفهمم که این چه قانونیه. خب وقتی که یک محصولی امنه، خب امنه دیگه، واسه چی باید بره اونجا دوباره تست بشه؟ درسته. من یک نکته رو اشاره بکنم که قبلا این تست ها روی مجرما و برده ها انجام می شد و به خاطر ملاحظات اخلاقی گلاره جون الان دیگه انجام نمیشه و ما امیدواریم که این ملاحظات اخلاقی به زودی حیوانات رو هم در بر بگیره.
حالا بریم سراغ این که چرا تست روی حیوانات نباید انجام بشه. اولین دلیلش این هستش که تست روی هر حیوانی برای همون گونه جوابگو هستش. به طور مثال تست پیوند کلیه در سگ‌ها هیچ وقت جواب نداده، در حالی که پیوند کلیه در انسان‌ها جواب داد. یا به طور مثال ارتباطی بین سیگار و سرطان ریه در حیوانات ندیدن، در حالی که در انسان در واقع دیده شد. به همین خاطر شما هر تستی که رو هر گونه‌ای انجام بدین فقط برای اون گونه جوابگوه و به همین دلیل هم هست که 90% تست‌های حیوانی اشتباه از آب در میان. کاملا درست. از یه طرف دیگه هم خیلی خیلی زیاد وقتگیر و گرون هستن. کاملا درسته، چون اینا رو هی باید تکرار کنن. بله. و یه مورد دیگه هم که این هستش که خب تا الان همش گفتیم که خب غیر انسانیه و به نظر من این دلیل برای خود من خیلی دلیل مهمی هستش. آره، و یه نکته آخر هم میتونیم بهش اشاره بکنیم که خب چقدر به محیط زیست صدمه داره میزنه این کار، به خاطر این حجم محصولات شیمیایی که دوباره میتونن به چرخه‌های طبیعی برگردن. حالا با مزدگیش اینجاست که یه سری فکر میکنن که خب حالا اگه تست روی حیوانات نشه پس میتونه محصول پرخطری باشه، هیچ راه جایگزینی برای امتحان کردن نداره و چرا خودمون در بیاد تا مثلا آخر سر یه محصولی مثلا ببینیم خوبه یا بده، در صورتی که واقعا اینطوری نیستش. میتونی یه ذره راجع به روش‌های جایگزین بهمون بگی و اینکه اصلا کلا چقدر موفق هستن؟ اصلا هیچ جای نگرانی نیست، به خاطر اینکه روش‌های جایگزین خیلی بهتر هم هستن، به این دلیل که 100% مؤثرن، در حالی که تست‌های حیوانی فقط 10% مؤثر بودن. علتش هم این هستش که از سلول‌ها و بافت‌های انسانی استفاده میشه که من این تست‌ها رو که بیشتر از 50 تا هستش رو به 3 دسته بزرگ تقسیم میکنم و براتون میگم. اولین تست اینورتو تستینگ هستش که این تست کردن روی سلول ها و بافت های انسانی هست. یک مدل اون اپیدرم هست که در اون سلول بازیافته انسانی رو داخل یک چیپ کوچیکی میذارن و شما به راحتی میتونین هر تستی رو که خواستین روی اون انجام بدین و ببینین که در واقع نتیجه چی هستش. خیلی ساده، خیلی راحت. حتی من در واقع وقتی که میخوندم نوشته بود که هر آدم معمولی رو میتونن ترین بدن که اون کار رو انجام بده، در حالی که کار با حیوانات اصلاً به این سادگی نیستش. دومی این سیلیکو مدلینگ هستش که در اون از مدل‌های پیشرفته کامپیوتری استفاده میکنن و شما به راحتی داده ها رو به کامپیوتر میدین و اون به شما میگه که نتیجه چی هستش، به همین راحتی. و سومی اون استفاده از داوطلب‌های انسانی هستش که میتونن سلول‌های خودشون رو اهدا بکنن و کاملا این روش‌ها انسانی هست. همونطور که گفتم اینها در واقع 50 روش مختلفه که من 3 تاشو به طور کلی براتون مثال زدم و هیچ جای نگرانی نیستش. به نظر من خیلی عجیبه که تا همچین راهکارهای خوبی هست واسه چه این برندهای معروف اصلا وا نمیدن. شاید مثلا بیشتر فشار باید از طرف مصرف کننده ها روشون باشه و این کارم فقط و فقط با آگاهی رسانی توی این زمینه میتونه انجام بشه، وگرنه خود ما هم شاید تا 2-3 سال پیش واقعا نمیدونستیم که چه اتفاقی داره میفته. میتونستیم به اینم یکم بپردازیم که چه راههایی وجود داره که برندهای بدون خشونت رو بتونیم پیدا کنیم. بله حتما وبسایت هایی هستن که شما میتونید به اونا مراجعه کنین که لینک مستقیمش رو پایین براتون میذاریم و به راحتی شما میتونین یک برند رو سرچ بکنین ببینین بدون خشونت هست یا نه و یا لیست تمام برندهای بدون خشونت و لیست تمام برندهایی که خشونت دارن اونجا پیدا کنین. اولین اون هست crueltyfreekitty.com که خیلی سایت معتبری هست. دومیش هست logicalharmony.net که در اون میتونین حتی ویدیوهایی رو ببینین که از کیفیت محصولات صحبت میکنه. تمام محصولات بدون خشونت و 99% هم وگان هستن. سایت سوم هم سایت peta.com هستش که نه تنها لیست برندها رو میتونین ببینین بلکه همیشه خبرهایی رو هم بهتون میده. برای دوستایی که توی آلمان هستن پیتای آلمان هم میتونن چک بکنن. cosmetic.peta.de میتونن به این سایت مراجعه بکنن و اینی که سایت اربسه بلاگر آلمانی در زمینه لوازم آرایشی و بهداشتی که اونم واقعا فوق العاده است cosmetic-vegan.de که اونم میتونن برن چک بکنن. توی اون لیست انواع و اقسام برندهایی که خشونت روی حیوانات دارن با جزئیات و توضیحات کامل نوشته شده و برندهایی رو معرفی میکنه که این کار انجام نمیدن و از طرف دیگه خیلی وقتا محصولات خونگی رو هم میتونید توی بلاگش پیدا بکنید. پیشنهاد میکنم کسایی که آلمانی بلدن حتما
این سایت رو هم چک بکنن، خیلی آسونه. و یه سری اپ هم هستش نه؟ بله، یک اپی هست به نام Cruelty Cutter که شما میتونید اون رو دانلود بکنید و وقتی میرین در واقع خرید بکنید اون محصول رو اسکن بکنید و بهتون میگه که آیا بدون خشونت هست یا نیست. آره خلاصه به هر حال با این در واقع سایت و اپ ها خیلی راحت شما میتونید محصولات خشونت‌دار رو شناسایی بکنید و کات از خریدتون. بله گلارای عزیزم، حقیقت این هستش که ما کره زمین رو با گونه‌های دیگه شریک هستیم، نه صاحب اونها هستیم نه میتونیم اونها رو به اسارت ببریم. همونطور که اگر یه گونه‌ای بود که بالاتر از ما بود، 1000 سال عمر میکرد و پیچیده تر از ما بود، حق نداشت که ما رو بگیره، سرخ بکنه، بخوره، تست رومون بکنه یا کارهای دیگر رو انجام بده. کافیه فقط ما یه لحظه خودمون رو جای اونها بذاریم با تمام خصوصیاتی که ما قبلا بهش اشاره کردیم و دونستن این که اونها درد جسمی و روحی هر دو رو متوجه میشن. ازت تشکر میکنم به خاطر وقتی که گذاشتی. مرسی گلارای عزیزم، ممنون از شما به خاطر تمام زحماتی که در انار سبز میکشین و آگاهی رسانیتون و ممنونم از تمام کسانی که این برنامه رو نگاه میکنن. ممنونم از تمام دوستان خودم چه مجازی چه غیر مجازی که شروع کردن به اطلاع رسانی و از همه کسایی که دیدن هم سپاسگزارم. متشکرم. خب منتظر قسمت بعدی هم حتما باشید که راجع به مواد شیمیایی خطرناک که توی محصولات بهداشتی آرایشی پیدا میشن میپردازیم و همینطور به مواد حیوانی که میتونه توی محصولات باشه. بسیاری از برندهای نامناسب معروف و همینطور برندهای خوب معروف رو بهتون معرفی میکنیم و میگیم که با چه روش‌ها و کلک‌هایی میتونید از این به بعد موقع خریدتون انتخاب‌های بهتر و آگاهانه تری داشته باشید. شبکه اجتماعی انار سبز رو مثل همیشه توی فیسبوک، اینستاگرام، یوتیوب و تلگرام دنبال بکنید. این ویدیوها با عشق و سلامتی شما درست میشن. تا یه برنامه دیگه از انار سبز مراقب خودتون باشید و سالم زندگی کنید. خداحافظ.